ژاپن کشوریه که ما اون رو به سامورایا، فرهنگ غنی، مردم سخت‌کوش و تکنولوژی دیوانه‌وار میشناسیم. اما همه این دستاوردها از کجا اومده؟ پشتوانه هر ملت سلسله قوانین کهنیه که با اون به راه خودشون ادامه دادن. توی این ویدیو به یکی از مهمترین اونها میپردازیم. فلسفه ایکیگای. پس تا آخر این ویدیو همراه ما باشین و با لایک و سابسکرایب کردنتون و گذاشتن کامنت از ما حمایت کنیم. پس بریم سراغش. تا حالا از خودتون پرسیدین که هدف اصلی زندگیتون چیه؟ با این فرصت‌های شغلی که جامعه برای شما معرفی میکنه و جلوی پاتون میذاره، یه مقداری تصمیم گرفتن براتون سخت و سخت‌تر میشه. مخصوصا زمانی که توی سن خیلی کمی هم هستین و اصلا اطلاعاتی ندارین. خیلی از بزرگسالا هم حتی همین الانش که دیگه به بزرگسالی رسیدن هم تصمیم درست حسابی نتونستن برای شغلشون بگیرن و هنوزم به اون چیزی که باید و لازم بوده نرسیدن. حتی سرنخی هم ازش ندارن. تو این ویدیو رفتیم سراغ فلسفه ایکیگای ژاپنی که در مورد دلیل بودن و اصلا هدف زندگی و مراحلی که شما رو برای هدف زندگیتون آماده میکنه آشنا بشیم. در اصل فلسفه ایکیگای به ما کمک میکنه که ببینیم که ما تمام این مدت قلب و روحمون رو باید صرف چه چیزی بکنیم و انرژی اصلی خودمون رو باید پای چه چیزی بسوزونیمش و دقیقاً باید داخل چه کار یا فعالیتی خودمون رو غرق بکنیم. فلسفه ایکیگای به ما کمک میکنه که این جریان رو شناسایی بکنیم و دقیقاً اون مواد لازمه برای رسیدن به این فعالیت رو برای ما در اختیارمون قرار میده یا حداقل مسیرش رو بهمون نشون میده. خیلی از افراد هستن که هر روز بلند میشن از خواب و میرن سر شغلی که ازش متنفرن. هر روز دارن به این فکر میکنن که کی آخر هفته میرسه تا این کار لعنتی تموم بشه و دوباره برگردن سر خونه اول. در اصل ما با انجام دادن این کار نه تنها از خودمون متنفر میشیم بلکه حتی اطرافیان خودمون هم بهشون آسیب میرسونیم. در اصل باید اینو در نظر بگیرین که خیلی از افراد هستن که توی جامعه زندگی میکنن که با انتخاب شغل اشتباه و صرفاً برای درآمد کاری رو انجام میدن که باعث میشه که حتی به مرز گرفتن جون خودشونم برن. دلیلش چیه؟ به خاطر اینکه نمیتونن اون احساس ناامیدی و پوچی و بی مصرف بودن خودشون رو کنترل بکنن و باهاش به نتیجه برسن. ما توی این موقعیت باید سعی کنیم موضع و شرایط خودمون رو تغییر بدیم تا بتونیم از اون موقعیتی که داخلش هستیم و داریم باش زندگی میکنیم لذت بیشتری رو ببریم و ازش نهایت استفاده رو ببریم. پس برای این کار اول باید طرز فکر خودمون رو نسبت به اون جریان تغییر بدیم و توی نکته دوم باید شرایط و موقعیتی هم که توش هستیم رو هم تغییر بدیم. چون وقتی که ما شرایط خودمون رو تغییر میدیم میتونیم به این نتیجه برسیم که یک کاری رو در یک موقعیت درستی هم انجامش بدیم. در از فلسفه ایکیگای به ما یاد میده که دقیقاً باید چطوری اون فعالیت و شغل رو انتخاب بکنیم تا بتونیم صبح از تخت خواب با انرژی بلند شیم و سرشار از انگیزه باشیم و از حتی کارهایی که ممکنه دیگران ازش لذت نبرن ما بتونیم لذت ببریم و در بهترین موقعیت بگذرونیمش. فلسفه ایکیگای توی 4 تا نقطه و مرحله بیان میشه. اولیش اینه که ما کاری رو انجام بدیم که توش خوبیم. دومی اینه که ما کاری رو انجام بدیم که دوستش داریم. سومی اینه که کاری رو انجام بدیم که دقیقاً جهان هستی بهش نیاز داشته باشه، یعنی جهان و مردمی که کنار من بهش نیاز دارن. و چهارم اینه که بابتش بتونیم پولی هم بگیریم که زندگی خودمون رو بگذرونیم. حالا بریم یکم بیشتر راجع به این 4 تا مرحله و استیج توضیح بدیم. تو این دنیا هر کسی بهر یه کاری ساخته شده. هر کسی میدونه که برای یه کاری و انجام دادن اون به بهترین نحو ممکنه میتونه عمل بکنه. برای همین خیلی از افراد برای خیلی کارها مناسب نیستن و یه سری افراد هم براش مناسبن. به خاطر همین وقتی که شما یه کاری رو انتخاب کردین که داخلش خوب هستین، به مرور زمان سعی و تلاش میکنین تا خودتون رو توش بهتر و بهتر و بهتر بکنین تا به نهایت سطحی که میتونید توش برسونید خودتون رو. به خاطر همین تمام تلاش خودتون رو میکنید. در از اون ضریب هوشی، گاهی وقتا همدلی، گاهی وقتا توانمندی جسمانی یه جوری راه شما رو از بقیه جدا میکنه. یعنی شما رو نزدیکتر میکنه توی اون فضا و مجموعه‌ای که قراره توش قرار بگیرید، به شکلی که جهان فرصتی رو برای شما فراهم میکنه که اون پتانسیلایی که دارین و اون قدرتمندی که برای اون کار دارین رو به صورت کامل به نمایش بذارین. اصولا انجام دادن کارهای مختلف سبک و شیوه متفاوتی داره. توی گزینه دوم که میگه کاری رو انجام بده که دوستش داری، ممکنه یه کاری باشه که خیلی درآمد خوبی داشته باشه برای شما اما شما دوستش ندارین.
به عنوان مثالی که از اون شغلایی که به مرور زمان توی تاریخ خودش رو تونست ثبات بده، شغل یوتیوبری، کسب درآمد از یوتیوب بود. اگر شما بخواید توی یوتیوب فعالیت بکنید، قاعدتاً اگر بخواید به عنوان یک شخصی که به صورت تمام وقت و فول تایم کار میکنه اونجا فعالیت کنید، باید یه برنامه‌ریزی دقیق داشته باشید، یک موقعیت دقیق داشته باشید، یه زمان آپلود مشخص داشته باشید که بتونید روش برنامه‌ریزی بکنید و فعالیت خودتون رو به صورت دقیق برنامه‌ریزی بکنید. و اون دقیقاً چیزی که در رابطه با دوست داشتن میگه. چون اگر شما این کارو دوست نداشته باشید، آزار می‌بینید و نهایتاً تا قبل از اینکه به درآمدزایی هم بخواید برسید، ول می‌کنید این کارو، میرید سراغ یه کار دیگه‌ای که شاید دوستش داشته باشین یا شاید حداقل پولی توش باشه. به خاطر همین یه مقدار متفاوت می‌کنه اینجا جریان کارو. چون دوست داشتن و علاقه خودش یه محرک بزرگه برای رسوندن شما به اون موقعیتی که می‌خواید. در کلش محاسبه دقیقی برای این وجود نداره که شما بخواید مثلا بیاد که اندازه‌گیری بکنه که وای تو چقدر این شغل رو دوست داری یا نه. در اصل یه چیزیه که خودت متوجهش میشی که آیا این شغل رو دوست داری یا این شغل رو دوست نداری. خیلی از افراد هستن که شغلی رو انتخاب میکنن که دوستش ندارن و در آینده زودتر از بقیه دچار فرسودگی شغلی میشن. به خاطر همین پیدا کردن علاقه در حوزه شغلی که ما میخوایم خیلی مهمه و حائز اهمیته و انتخاب نادرستش میتونه حتی در آینده به ما و اطرافیانمون هم حتی ضربه بزنه. تا اینجا کار دو تا گزینه رو گفتیم. اولی این بودش که ما توی چه کاری خوب هستیم و دومی این بودش که چه کاری رو دوست داریم. سومیش اینه که این کار آیا جهان بهش نیاز داره یا نه. اگر یه کاری باشه که ما هم توش خوب باشیم، هم دوستش داشته باشیم، اما جهان بهش نیاز نداشته باشه، این صرفا میشه یه علاقه. اما زمانی که جهان بهش نیاز داره، این انگار افتاده روی یک غلطک درست برای نشون دادن اینکه آقا هدف شما یک هدف والا و درست بوده. به عنوان مثال خیلی از شغلایی که ممکنه مردم بخوان تحقیرش بکنن و به چشم خیلی کوچیکی ببیننش، مثلا جمع کردن زباله یا خیلی از کارهای دیگه، در اصل بسیار مهمن و جهان به شدت به اونا نیاز داره. و دقیقاً این نکته رو توی اینجا تیک میزنه. یعنی اگر کسی کارش رفتگریه و کارش رو دوست داره و توش هم خوبه، تا اینجا 3 مرحله رو رفته از تویی که نشستی توی خونه و کاری رو داری انجام میدی که دوستش نداری، توش هم ممکن حالا خوب باشی یا نباشی، اما در نهایت جهان بهش نیاز نداشته باشه. در اصل اگه بخوام یه مثال خیلی ساده‌ای رو براتون بزنم، مثال بیایم استیو جابز رو در نظر بگیریم. استیو جابز شغلی رو انتخاب کرد که اولا توش خوب بود، دوما علاقه بهش داشت و سوما جهان بهش نیاز داشت. با در از ابداعات و اختراعاتی که انجام شد توی صنعت مثال حوزه اپل، این اتفاقی بودش که تونست به پیشرفت جهان و نیازهای جهان رو کم و کمتر کرد. با اومدن گوشی‌های هوشمند یه جورایی ده‌ها دستگاه دیگه اومدن داخل یک دستگاه جمع شدن و خب این اصولا نشون میده که نیازهای جهان رو تونسته برآورده بکنه. چهار مرحله که می‌خوایم راجع بهش صحبت بکنیم در واقع اینه که ما ازش بتونیم پول در بیاریم. اگر شما یک شغلی رو پیدا کنید که دقیقاً اون 3 تا مؤلفه قبلی رو داشته باشه اما ازش نتونین پول در بیارین، در اصل یه جای کار داره میلنگه. چون انگار دارید یه کاری رو به عنوان سرگرمی انجامش میدین. خیلی‌ها ممکنه که اصرار بکنن که خب پول خیلی هم ارزشمند نیست و پول همه چیز نیست و خب اوکی پول همه چیزم نیست، اما نیازمنده که فعالیتی که شما میکنید رو بتونید ازش پول در بیارید. به خاطر اینکه اگر نتونید ازش پول در بیارید، زندگی شما به مرور زمان تحت علتهای مختلفی ممکنه اذیت بشه یا تحت فشار قرار بگیرید. به خاطر همین درآوردن پول از فعالیت و کاری که دارید انجام میدین فوق‌العاده مهمه و تأثیر میذاره توی حتی روحیتون. خود پولی که از مهمترین منابع انگیزشیه که شما رو به فعالیت بیشتر و عمل کردن بهتر به اون کاری که دارید انجامش میدید میرسونه. و در حقیقت چهارمین پایه یکی از اصلی ترین منابعی که توی فلسفه ایکیگای و در واقعیت زندگی ما بهش میرسیم. خب پس بیایید به این موضوع نگاه بکنیم که ممکنه شما یک کاری رو دوست داشته باشید و ازش هم لذت میبرید اما جهان بهش نیاز نداره. ممکنه خیلی از کارا وجود داشته باشن که برای جهان مخربن و به جهان آسیب میزنن. در از توی ایکیگای میگه که آقا شما باید یک کاری رو انجام بدید که به محیطتون باعث پیشرفت محیطتون بشه و اون رو توسعه بده، نه اینکه بهش ضربه و آسیب بزنه. در از ژاپنی این اعتقاد دارن که ما خب از طبیعتیم و باید سعی کنیم در اختیار طبیعت هم زندگی بکنیم. به خاطر همین هر چیزی که نسبت به طبیعت داره منفی عمل میکنه رو از بین ببریم و این جزء ایکیگای حساب نمیشه که شما یک کاری رو انجام میدید که توش خوبین و مهارت هم دارین اما به طبیعت ضربه میزنه، یعنی جهان بهش نیاز نداره و جهان در اصل داره پسش میزنه. یه نکته‌ای که وجود داره اینه که شما ممکنه کاری رو انجام بدید، اون دو تا گزینه رو داشته باشید بهش یا مثلا بهش علاقه نداشته باشید ولی گزینه‌های دیگر رو داشته باشید. این میشه شغل.
این کاری که تو داری انجامش میدی و بابتش داری پول میگیری. اما وقتی یه کاری رو توش انجام میدی که توش مهارت داری، پول ازش در میاری و تمام این مطالبی که گفتم و داخل خودش داره، در اصل اون موقع میشه حرفه. حالا ممکنه اون گزینه سومی که در رابطه با جهان بود و نیازهای جهان و همگن بودن به جهان رو رعایت نکنه، خب اینم جزو ایکیگای حساب نمیشه دیگه. به خاطر همین باید ما به این 4 عنصر به صورت کامل جواب بدیم تا بتونیم به یک دلیل بودن مناسب و داشتن روحیه مناسب تر برای ادامه زندگیمون برسیم. امیدوارم که با رعایت کردن این 4 تا اصول بتونید زندگیتون رو به بهترین نحو ممکنه پیش ببرید و همیشه از ناامیدی و افسردگی و ناراحتی در امان باشید. اینجا براتون میذارم ویدیویی که قبلا ما راجع به فلسفه درست کردیم. فعلا تو این چند تا ویدیو آینده قراره راجع به فلسفه شرق بپردازیم. حتما اونا رو از دست ندید. اگر کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که اینا رو از دست ندیدشون. ویدیو رو لایک کنید تا از ما حمایت بشه و برامون کامنت بذارید و نظراتتون رو بنویسید. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.